امشب در 24 بازگشت ناآرامی و تنش به منطقه بعد از حملات تازه به نفتکش‌ها در خلیج فارس. قطر میگه مسئولیت این اقدامات بر گردن جمهوری اسلامی. ناتو از جابجایی نیروها خبر داد. شعارهای تند علیه مذاکره کنندگان با آمریکا در مراسم تشییع خامنه‌ای، این بار علیه عراقچی. مخالفان وزیر خارجه جمهوری اسلامی او را سازشکار خوندند. و آغاز به کار اجلاس ناتو زیر سایه درگیری‌های تنگه هرمز. ترامپ با انتقاد شدید از متحدانش گفت ناتو در جنگ با ایران با آمریکا همکاری نکرد. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. سازمان عملیات تجارت دریایی بریتانیا میگه در شبانه روز گذشته 3 کشتی در نزدیکی تنگه هرمز گزارش دادن که به اونها حمله شده. قطر هم با محکوم کردن حمله به نفتکش حامل گاز طبیعی مایع خودش در نزدیکی تنگه هرمز جمهوری اسلامی رو مسئول دونسته. ساعتی پیش وزارت خارجه قطر در همین مورد کاردار سفارت جمهوری اسلامی رو احضار کرد. ناتو هم از آغاز جابجایی یگانها و تجهیزات نظامی کشورهای عضو در چارچوب ابتکارهای مستقل خبر داده. خبرنگارمون سمیرا قرایی از کاخ سفید به ما پیوسته. سمیرا، به نظر میسه که جمهوری اسلامی داره صبر و تحمل نه تنها ایالات متحده بلکه بسیاری از کشورهای منطقه، حتی بعضی مثل قطر که روابط حسنه‌ای باش داشتن، رو آزمایش میکنه. فردا در بین این 3 تانکر کشتی کارگویی که امروز سه‌شنبه مورد حمله قرار گرفته، مهمترینش همین تانکر LNG قطر هست که بسیار مهمه. ما از هفته گذشته، از ابتدای هفته گذشته این خبر رو داشتیم که عبور و مرور LNG، این تانکرهای گاز طبیعی، یک مقدار عادی تر شده. بسیار امر مهمی است مشخصا برای کشور قطر و داریم می‌بینیم که یکی از اون اهداف جمهوری اسلامی در روز سه‌شنبه که 3 تانکر رو مورد هدف قرار دادن، سومی رسانه‌ای نشده بود تا ساعتی پیش که خبر اون رو هم شنیدیم، به سراغ قطر رفته. قطر هم واکنش نشون داده، هم وزیر خارجه قطر در این رابطه صحبت کردن، گفتن که نقض فاحش آتش بس هست. هم کاردار جمهوری اسلامی رو احضار کردند، هم گروه GCC شورای همکاری خلیج فارس، اونها هم رئیسشون بیانیه صادر کرده جمهوری اسلامی رو به نقض آتش بس متهم کردند. این تنش به این شکل داره افزایش پیدا میکنه. جمهوری اسلامی در تلاشه که جلوی اون راهی که عمان باز کرده رو بگیره و بیشتر تنش هایی که الان شاهدش هستیم برمیگرده به همین زورآزمایی مسیرهای مختلف. جمهوری اسلامی مسیر خودش رو مدت هاست که روشن کرده، در جریان جنگ مسیر تازه‌ای رو گشود از بین سرزمین خودش در جنوب جزیره لارک، مسیری که جمهوری اسلامی مسیر قانونی مینامه و میگه اگر از اینجا رد بشید، با من بخواین مکاتبات رادیویی انجام بدید، هیچ خطری متوجه شما نیست. این مسیر رو داره تحمیل میکنه. از اون سمت چند هفته است که عمان مسیر دیگری رو باز کرده. اون مسیر بسیار داره رونق میگیره بر اساس اون چیزی که رسانه ها دارن گزارش میدن و تعداد تانکرها رو وقتی مقایسه میکنی مسیر عمان رو با مسیر ایران رو، میبینی که داره افزایش پیدا میکنه و این امر باعث شده که جمهوری اسلامی بخواد تلاش خودش رو افزایش بده برای اینکه اون مسیر رو ببنده، برای اینکه احساس ناامنی و خطر ایجاد بکنه برای شرکت‌های مختلف. و الان ما شاهد این زورآزمایی هستیم. دو مسیر دیگر هم هست فرداد، یکی که سازمان بین‌المللی دریانوردی پیشنهاد داده و دیگری اون چیزی که رسانه‌ها میگن مسیری است که هر تانکری خودش تصمیم گرفته که طی بکنه. خیلی روشن نیست، جزئیات بیشتری ارائه نشده، ولی شاهد این هستیم که این داره افزایش پیدا میکنه. آقای ترامپ الان در ترکیه است، رسایی صحبتی کرده. نماینده مجلس میگه الان ترامپ آمده در تیراس ما قرار گرفته، بد نیست که بزنیمش با موشک. الان در چنین فضایی هستیم. عراقچی میگه مذاکره دیگه انجام نخواهد شد، برای اینکه ترامپ گفته که اگر ما به صلح نرسیم باید کار اینها رو تموم بکنیم. میگن که مذاکرات نباید انجام بشه چون داستان لبنان هنوز روشن نیست. از همه طرف ما الان شاهد افزایش تنش
هستیم. آقای ترامپ در منطقه است، اجلاس ناتو رو برگزار خواهد کرد. بخشی از این سفر برمیگرده به اون رابطه گرمی که ترامپ مدت هاست با آقای اردوغان داره. باهاش هم که صحبت کرده، او رو یکی از بهترین متحدان ایالات متحده توصیف کرده. اما ناتو و سران ناتو که وارد این نشست و آنکارا خواهند شد شاید به اندازه آقای اردوغان برای آقای ترامپ عزیز نباشند. همچنان داره غر میزنه آقای ترامپ، همچنان داره گلایه میکنه. مدت هاست که این رو داره انجام میده. هفته گذشته نوشت که مسخره است که ایالات متحده این همه داره هزینه امور دفاعی میکنه به عنوان یک از اعضای ناتو، ولی این برای کشورهای عضو مصداق نداره. اینها رو باز امروز تکرار کرد روز سه‌شنبه. بریم با هم بشنویم. Come to Turkey or any place else. It's a big thing, but we weren't treated well. با ما دیگران خوب رفتار نکردن، بلکه ما یک کاری کردیم در ایران نیاز به کمک کسی هم نداشتیم، اصلا کمکشون نمیخواستم، ولی حتی قبل از اینکه کمک بخوام گفتن که نه و ما تریلیون ها دلار سرمایه گذاری کردیم در ناتو. چرا؟ برای اینکه از کشورهای اروپایی محافظت کنیم و دیگران کانادا و غیره. ولی خب برای اینکه محافظت کنیم از این کشورها در برابر، میدونید قبلا اتحاد شوروی بود و حالا روسیه. من خب گفتم باشه اشکالی نداره، ولی بعد خب شما فکر میکنید که اون وقت اونا خیلی مایل باشن که کاری کنن که به ما کمک کنن و خب نبود اینطور. در مورد بریتانیا نخست وزیری که حالا فکر کنم احتمالاً دیگه برقرار بر سر کار نیست، شاید به همین دلیل کار خیلی نامحبوبی بود، گفتش که نه بعد از اینکه جنگ تموم شد کمک میکنیم. گفتم من همچین کمکی ازت لازم ندارم، ما اصلا کمک لازم نداریم. و خب یه جورایی داشتم آزمایششون میکردم، میخواستم ببینم که اصلا میخوان کمک کنن یا نه، برای اینکه ما به اونا کمک کردیم ولی ایتالیا به ما گفت نه، آلمان به ما گفت نه، فرانسه به ما گفت نه. حالا اشکالی نداره، ولی میدونید چرا ما داریم صدها میلیارد دلار هزینه میکنیم و اونها به ما کمک نمیکنن وقتی ما همواره از اونها محافظت کردیم. فراد گلایه‌های آقای ترامپ هم برمیگرده به بحث کمک در جریان جنگ در رابطه با دادن آسمان، دادن زمین. اون چیزی که در رابطه با ایتالیا بسیار مناقشه برانگیز شد که گفتن ایتالیا آسمان خودش رو بسته به روی جت‌های جنگی آمریکا، که باز همین سه‌شنبه آقای ترامپ اشاره میکنه به خانم ملونی و میگه که زن خوبیه ولی این کار رو ایتالیا سر جنگ ایران با ما انجام داد. هم برمیگرده به بحث تنگ هرمز. آقای ترامپ اون زمان اصرار داشت که این کشورها بیان کمک بکنن به بازگشایی تنگ هرمز. ما میدونیم تلاش‌های اونجا داره انجام میشه از سمت فرانسه، از سمت ایتالیا، از سمت بریتانیا. این مناقشه و درگیری بین آمریکا و کشور عضو ناتو ادامه داره. باید ببینیم که چه اتفاقات تازه در آنکارا خواهد افتاد. باز آقای ترامپ راجع به گرینلند صحبت کرده، باز تنش‌ها همین جور بین آمریکا و کشور عضو ناتو داره افزایش پیدا میکنه. تأثیر این بر ایران چیزیه که باید مشاهده بکنیم. آقای ترامپ با آقای اردوغان همین الان صحبت کردن راجع به ایران. جزئیات بیشتری نیامده که مذاکراتشون راجع به چی بوده. آقای ترامپ 2 بار اشاره کرده به اینکه در جریان جنگ ممکن بوده که اردوغان و ترکیه بپیوندن به ایران و به جمهوری اسلامی در این جنگ که چنین نکردن. قدردانی میکنه آقای ترامپ از آقای اردوغان به خاطر مواضعی که گرفته. بحث F-35 هم مطرح هست، ولی بحث ایران یکی از محورهای اساسی و تنگ هرمز به خاطر تنش‌هایی که داشتیم روش صحبت می‌کردیم، از محورهای مهم و اساسی این نشست آنکارا و کشورهای ناتو با آقای ترامپ خواهد بود. ممنونم از تو همکارم سمیرا قرایی از کاخ سفید در واشنگتن با ما. حسین علیزاده تحلیلگر مسائل بین‌المللی از لندن و فرزین ندیمی پژوهشگر ارشد امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن هم از پایتخت آمریکا به ما پیوستن. آقای ندیمی، به نظرتون محاسبه یا اشتباه محاسباتی، نمیدونم کدومش توصیف درستری، از سمت تهران چه هست که در چنین شرایطی که 60 روز فرصت دارن برای چانه‌زنی با طرف آمریکایی و یکی از بندهای این تفاهم‌نامه هم همین آزادی حمل و نقل دریایی بود، چنین حملاتی رو علیه کشتی‌های حتی کشور مثل قطر انجام میدن؟ بله، البته در توافق هرچند که به آزادی کشتیرانی اشاره شده، ولی در عین حال به نقش مشترک ایران یا ترتیبات مشترکی بین ایران و عمان برای مدیریت آینده تنگی هرمز هم احتمالاً به اصرار حکومت اسلامی اشاره شده.
و احتمالاً تهران میخواد به این وسیله تاکید بکنه که ما از این حق خودمون کنار نمیاییم و هر طور شده کنترل کامل رو با یا بدون عمان روی تنگه هرمز اعمال میکنیم، که البته به نظر من یک اشتباه بسیار بزرگ و استراتژیک هست و بالاخره نتیجه کاملا معکوس خواهد داد و باعث خواهد شد که جامعه جهانی و نه فقط ایالات متحده، نه فقط کشورهای خلیج فارس، بلکه کل جامعه جهانی در این زمینه پشت آمریکا قرار بگیرند و حکومت اسلامی رو بیش از پیش تحت فشار بذارن، همونطور که در زمان جنگ نفتکش‌ها در سالهای دهه 80 میلادی هم اتفاق افتاد. از نظر زمانبندی به نظر من باز هم یک اشتباه بوده. خب احتمالاً این شلیک موشک و درون به نظر میرسه که 5 نفتکش و حامل LNG در آبهای داخل و نزدیک تنگه هرمز در طی این چندین ساعت مورد حمله قرار گرفتن، بیش از 3 فروند، و نشون میده که یک عملیات بسیار سیستماتیک بوده از طرف سپاه پاسداران برای اینکه اعمال قدرت بکنن، نشون بدن که کنترل تنگه هرمز دست کی هست، و از طرف دیگه یک واکنشی به تهدیدهای رئیس جمهور آمریکا در مورد احتمال اثرگیری جنگ در صورت موفق نبودن مذاکرات، و از طرف دیگه هم احتمالاً می‌خواستن هم آبروی آقای ترامپ رو در جریان اجلاس آنکارا ببرن، و از طرف دیگه یک نوع به چالش کشیدن ترتیباتی هست که صحبتش میشه کشورهای ناتو و کشورهای اروپایی در مورد تامین کمک به تامین امنیت کشتیرانی در تنگه هرمز اعمال بکنن در آینده. ولی از نظر زمانبندی من فکر می‌کنم این اتفاقاتی که افتاده اتفاقاً در بدترین زمان ممکن برای حکومت اسلامی اتفاق افتاده، به خاطر اینکه با حضور آقای ترامپ در اجلاس ناتو و دیگر اعضای ناتو احتمال زیاد توافق‌هایی برای همکاری خیلی نزدیکتر بین ناتو و آمریکا در تنگه هرمز انجام خواهد شد و به دست خواهد آمد. آقای علیزاده، به نظر شما اقدامات این چنینی از سمت جمهوری اسلامی آیا ترتیبات میز مذاکره رو تغییر خواهد داد به نفع تهران، یا یک جورهایی زدن به زیر میز مذاکره است و ممکنه تحمل آمریکا رو به پایان برسونه؟ نه، ببینید، فهم من این هستش که تهران پس از اینکه خب جنگ 40 روزه منتهی شد به آتش بس، یعنی تهران بیاد آتش بس رو اعلام میکنه، بعدش وارد مذاکرات بشن تا 17 ژوئن اون تفاهم نامه حاصل بیاید، تهران ارزیابیش این هستش که 2 کارت بسیار پرقوت در دستشه. حالا این دوتا رو از همه مهمتر هستش. یکی مسئله حزب الله در جنوب لبنان برای تاثیرگذاری روی اسرائیل، و دوم تنگه هرمز در خلیج فارس برای تاثیرگذاری برای اقتصاد جهانی، ترانزیت جهانی و تجارت جهانی، که در نتیجه این فشارها منتهی می شود یا متوجه می شود بر شخص دونالد ترامپ. خب در چه اتفاقی افتاد در مورد لبنان که دیدید اسرائیل با دولت لبنان وارد توافق شدن که حزب الله رو خل سلاح کنه. خب اون کارت اگه بسوزه برای جمهوری اسلامی کارت بسیار مهمی سوخته. در مورد هرمز هم که دیدید که آمدن یک مسیر نزدیک به آبهای عمان رو معرفی کردن، از اونجا بیان رد بشن، و این معنیش این هستش که شما دیگه کارت هرمز رو از دست بدید. افزون بر این که این 2 کارت رو تهران می‌خواهد نگه دارد، خیلی موافق هستم با آقای ندیمی که این زمانبندی امروز در اجلاس ناتو حمله کردن به این تعداد پیامی است به شخص دونالد ترامپ که تو با همین عده و در کنار ناتو ما داریم اقدامات خودمون رو انجام میدیم. چرا؟ چون دیشب پریشب گفتش که بله اگر که اینا اون چه که ما میخوایم ندهن کار رو تمام خواهیم کرد. این تعبیر رو به کار برد. خب اون اظهارات ترامپ و این اجلاس ناتو که به یک بار منجر این بشود که این اقدامات متعدد حمله به کشتی‌ها تا حدی که آتش سوزی‌های جدی ایجاد شده، داره پیام تهران هستش که من نمیگذارم این کارها از دست من بیرون خارج بشم. در این حال باز با آقای ندیمی موافق هستم که خب این اقدام اگر موجب بشود
ناتویی که بسیار دلخور هستند از دونالد ترامپ در مسئله گشوده نگه داشتن این گلوگاه جهانی مهم کنار ترامپ بایستند. این احتمال منتفی نیست، بلکه میتوانه قوت پیدا کنه. خب در اون صورت دیگه طرفیت جمهوری اسلامی با امریکا نیست، با مجموعی از کشورهای مهم خواهد بود که یکی از اونها هم همین ترکیه است که امروز میزبان هستش. پس روی این حساب خواستم محاسبه تهران رو برای شما بازتاب بدهم که چرا دست به چنین اقدامی زده و چرا در چه زمانی دست به این اقدام زده. آقای ندیمی، آقای ترامپ خیلی مخفی نمی‌کنه از متحدان ناتوش که ناراضی است از عملکرد اونها در جریان جنگ با ایران. الان که او در آنکاراست و چشم در چشم داره متحدان رو میبینه و ایران دست به چنین اقدامی زده، چقدر فکر میکنید که این فرصت رو به او میده که به این متحدان بگه که ببینید این یک حکومت یاغی است، داره دریانوردی بین‌المللی رو مختل میکنه، متحدان شما رو هم به چالش کشیده و بیایید و کمک بکنید برای دور بعدی احتمالی؟ تردیدی نیست که آقای ترامپ از این فرصت استفاده خواهد کرد و سعی خواهد کرد که کشورهای ناتو رو ترغیب بکنه که به نوعی نقش عمده‌تر و فعالتری در تامین امنیت کشتیرانی در منطقه بر عهده بگیرن. البته کشورهای ناتو، فرانسه و آلمان به طور مشخص اعلام تعهد کرده بودند که در صورتی که شرایط آروم بشه امکانات مین‌روبی رو به منطقه اعزام بکنن. فرانسه همین الان هم برخی امکانات رو با هواپیما به کشورهای منطقه فرستاده، ولی طبیعتاً برخی از این امکانات به ویژه کشتی‌های مین‌روب تا زمانی که خطر شلیک موشک‌ها و درون‌های سپاه پاسداران هست امکان عملیات ندارن، ولی برخی امکانات که از جمله زیردریایی‌های بدون سرنشین و دیگر شناورهای بدون سرنشین که برای پیدا کردن مین‌ها و از بین بردن مین‌ها خیلی موثر هستند، میتونن در هر شرایطی عملیات خودشون رو انجام بدن. این برای اینه که اطمینان حاصل بشه که کانال‌های کوریدورهای میانی تنگه هرمز عاری از مین هست. ولی در عین حال حتما آقای ترامپ تاکید خواهد کرد و سعی خواهد کرد که تعهد بیشتری رو از این کشورها اخذ بکنه، به ویژه حتی حضور نیروهای دریایی کشورهای ناتو برای احیانا عملیات پشتیبانی از عملیات نظامی که انتظار میره در آینده نزدیک دوباره از سر گرفته بشه. اگر با این وضع تهران ادامه بده به تلاش برای اعمال کنترل به این شکل در تنگه هرمز و با شلیک موشک و شلیک درون از بین بردن کشتی ها و به خطر انداختن جون ملوانان، طبیعتاً اقدام نظامی کاملا محتمل خواهد بود. همین امشب من میتونم بگم تردید ندارم که حملات علیه پایگاه‌های سپاه در منطقه سیریک و حتی در منطقه جاسک انجام خواهد شد، به خاطر اینکه برخی از حملات که امروز انجام گرفته به نظر من از سمت جاسک بوده و ما میتونیم شاهد یک سری عملیات نظامی باشیم که اگر پاسخ سپاه پاسداران داشته باشه میتونه به چند روز عملیات جنگی منتهی بشه و خب طبیعتا آقای ترامپ میخواد که در چنین عملیاتی پشتیبانی ناتو هم داشته باشه. ممنونم از شما فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن، و همینطور حسین علیزاده، تحلیلگر مسائل بین‌الملل از لندن با ما. رئیس جمهوری ایران برای شرکت در مراسم تشییع علی خامنه‌ای در عراق راهی نجف شده. قرار این مراسم در عراق اول در نجف و بعد در کربلا برگزار بشه. بنابر گزارش‌ها مصطفی خامنه‌ای فرزند بزرگ رهبر سابق جمهوری اسلامی و محمد باقر قالیباف هم در مراسم شرکت می‌کنند. در همین حال امروز هم تصاویری از حمله لفظی گروهی از حاضران در مراسم تشییع خامنه‌ای به عباس عراقچی منتشر شده. پیشتر هم تصاویری از حمله لفظی مشابه به مسعود پزشکیان در حاشیه مراسم منتشر شده بود.
جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو به ما پیوسته. آقای برزگر، خیلی روشنه که خب این اعتراض‌ها و شعارهای ضد مذاکره کنندگان داره بیشتر و بیشتر میشه، به خصوص از اون بخش تندروتر حکومت و طرفدارانش. ولی چه ابزاری، چه اهرم قدرتی الان اونها در دست دارن؟ چون به نظر میرسه که دولت و مجلس دست کسانی است که دارن مذاکره میکنن. آیا اهرمی به نظرتون خواهند داشت برای فشار آوردن بر مذاکره کنندگان؟ با سلام به شما آقای فرزاد و بینندگان محترم شما. ببینید، واقعیت امر این هستش که این نوع اعتراضات رو مطلقاً نباید جدی گرفت. یعنی این اختلاف ها حتی نمیشه در واقع اسم اختلاف بر سر اون گذاشت. در واقع میشه گفت که جمهوری اسلامی با دو چهره همواره در این مذاکرات و معاهده در واقع تعامل خودش با جهان، حتی با مردم ایران مواجه شده. اون تعبیری که از یونان باستان در مورد سیاست گفته میشد تا امروز که سیاست دو چهره داره، در واقع جمهوری اسلامی این رو به بهترین شکل توانسته اجرا بکنه و خیلی خوب هم توانسته این رو به ویژه به جهانیان بفروشه، گویی این که در جمهوری اسلامی گروهی تندرو و گروهی میانه رو وجود دارند. شما اگر فقط همین مذاکرات هسته‌ای رو نگاه بکنید از زمان محمد خاتمی که این مذاکرات شروع شد، در اون زمان حسن روحانی دبیر شورای عالی امنیت ملی بود، تا دوره‌های مختلفی که در واقع رؤسای جمهوری با گرایش‌های مختلف بودن نگاه بکنید، همه این اعتراض‌ها بودن. همیشه یک روزنامه کیهانی بوده که در واقع تندترین چهره جمهوری اسلامی رو نشون میداده، در مقابلش گروه‌های دیگری بودن. اما در نظر بگیرید در هر موقع که مخالفی جدی بوده، یعنی مخالفت سازمان یافته‌ای وجود داشته یا چهره‌های شاخصی بودند که به طور جدی با اون رویکرد هستی مرکزی قدرت در جمهوری اسلامی مخالف بودند، سرنوشت اونها رو ببینید. یعنی یا از دیگه زندان و حصر گرفته تا حتی حذف فیزیکی و کشتن برخورد شده. این در واقع گروه هایی که به این شکل میان در خیابان و شعار میدن، اینها در واقع ابزاری هستند در دست کسانی که همون بالا در واقع تصمیم میگیرند در چه زمانی از کدوم نقاب و ماسک بر چهره جمهوری اسلامی استفاده بکنند. آیا لبخند بزنند و صحبت از مذاکره بکنند، یا اینکه اخم کنند و صحبت از انتقام و خونخواهی و جنگ و جدال با جهان در پیش بگیرند. در واقع حتی مثلا فرض فرمایید در همین 3 روزها که ما صحبت های مخالفان رو میشنویم، مهمترین جایگاهی که میتونن داشته باشن همون جایگاه در واقع 60-70 نماینده‌ای هست که در مجلس هستن، صدای بلندی هست که مثلا جبهه پایداری که تندترین مخالفت ها رو انجام میدن. میبینید که حتی موفق نمیشن مجلس شورای اسلامی رو باز کنن و به داخل مجلس برن، این توانایی رو ندارن. تصور این که عده‌ای بیان این شعارها رو بدن و این به ویژه الان با بعد از کشته شدن علی خامنه‌ای در غیبت مجتبی خامنه‌ای، تصور این که این افراد بتوانند کوچکترین تأثیری بر رویکرد جمهوری اسلامی بگذارن غیر ممکن هستش. نه اساساً چون این توانی رو دارند و نه چون این اجازه‌ای به اونها داده خواهد شد. کما اینکه در رأس نظام هم تفاوتی نیست. شما می‌بینید که قبل از اینکه حملات سپاه پاسداران در دیروز و امروز در واقع در خلیج فارس شروع بشه، لحن تهدیدآمیز عباس عراقچی رو شنیدید. خب صحبت‌هایی که عباس عراقچی همین دیروز مطرح کرده تفاوت جدی با آنچه که این شعار دهندگان علیه اون گفتن نداره. بنابراین این اختلافی سوری البته یک کارکرد هم داره که جمهوری اسلامی به خوبی از اون آگاه هست. در واقع این یک نوع داینامیسم یا یک نوع سازوکار درونی است که در بین حامیان جمهوری اسلامی مثل در واقع نوعی خوراک هست برای اونها، تغذیه میکنه اون طیفی رو که در خیابان میان، نیروهای میدانی هستند. با این نوع حرکات، با این نوع اقدامات در واقع اونها رو در صحنه نگه میدارن، بهشون زمینه ظهور میدن، مثل مداحان، مثلا تعدادی از اعضای مجلس خبرگان رهبری
که در این حال این ابزار رو در دیپلماسی هم در اختیار جمهوری اسلامی قرار میده و میبینیم که پذیرفته میشه. هم ترامپ این رو پذیرفت، هم بایدن پذیرفت، هم اوباما پذیرفت. همیشه در واقع غرب این رو پذیرفته که گویی یک گروه تندرو و یک گروه میانو رو وجود دارند، گروهی که بسیار ایدئولوژیک هستند، گروهی که عاقل‌تر و عملگراتر هستند. اما در نهایت دیدیم که خروجی جمهوری اسلامی در تمام این سالها یک چیز بوده. این نوع تظاهرات خیابانی به نظر من اساساً محل اعتبار نیست و چندان نباید اونها رو جدی گرفت. به ویژه الان در تحولاتی که بعد از حذف لایه‌های گسترده‌ای از رهبران سیاسی و نظامی جمهوری اسلامی و در رأس همین اونها علی خامنه‌ای اتفاق افتاده و الان در واقع گروه کوچکی که عمدتاً در سپاه پاسداران متمرکز هستند قدرت تصمیم گیری رو در اختیار دارن، هم مسیر مذاکرات و هم مسیر اقدامات نظامی رو در واقع تعیین میکنن. ممنونم از شما. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو. وزیر خارجه آلمان میگه مطالبه هزینه عملیات احتمالی مین‌روبی در تنگه هرمز از جمهوری اسلامی اقدامی کاملا موجه و قانونیه. یوهان وادفول در گفتگو با یک روزنامه آلمانی گفته ایران در اقدامی غیرقانونی یک آبراه بین‌المللی کشتیرانی رو مینگذاری کرده و باید هزینه این عملیات رو بپردازه، چون لازمه خسارتی که از سوی این حکومت ایجاد شده برطرف بشه. جزئیات بیشتر از همکارم احمد صمدی. موضوع تنگه هرمز که بخشی از مناقشه در خلیج فارس می باشد، در کنار اوکراین و جنگی که روسیه علیه این کشور آغاز کرده، یکی از مهمترین مباحثی هستش که در نشست دو روزه سران کشورهای عضو سازمان پیمان آتلانتیک شمالی ناتو در ترکیه خواهد بود و به نظر میاد که آلمانی ها نسبت به این موضوع حساسیت بیشتری دارند و قرار هستش که در این باره مباحث جدیتری در نشست آنکارا انجام بشه. اونطور که آقای یوهان وادفول وزیر امور خارجه آلمان اشاره میکنه، بحث پاکسازی و مین‌روبی تنگه هرمز یکی از مباحثی هستش که به نظر میاد که آلمانی ها خیلی به اون توجه خاص دارن و آقای وادفول اعلام کرده که اگر قرار باشه که مین‌روبی در منطقه خلیج فارس انجام بشه، این جمهوری اسلامی است که باید هزینه های اون رو پرداخت بکنه، چرا که از نظر آقای وادفول او معتقده که جمهوری اسلامی یک اقدام غیرقانونی انجام داده و به اقتصاد جهان هزینه وارد کرده و به همین علت هم باید هزینه های اون رو جمهوری اسلامی پرداخت بکنه و اون رو جبران بکنه. البته تا به این لحظه مشخص نیست که آیا دولت آلمان در عملیات مین‌روبی در خلیج فارس و تنگه هرمز شرکت خواهد کرد یا نه، چرا که اساساً باید پارلمان فدرال این کشور این موضوع رو تصویب بکنه که تا به این لحظه هنوز چنین مصوبه‌ای وجود نداره و تا آخر تابستان در این باره قرار هستش که تصمیم گیری بشه. با این حال آقای وادفول میگه که هنوز معلوم نیست که آلمان بخواد هزینه رو در این باره از جمهوری اسلامی مطالبه بکنه، اما این طلب هزینه از جمهوری اسلامی برای پاکسازی و مین‌روبی تنگه هرمز یک اقدام موجه و کاملا قانونی هستش. احمد صمدی گزارش میداد. همزمان با شروع اجلاس ناتو در ترکیه، یک مقام وزارت خارجه آمریکا گفته حملات اخیر به نفتکش‌ها در خلیج فارس و موضوع امنیت تنگه هرمز به دستور کار نشست ناتو در آنکارا اضافه شده. رویترز هم در گزارشی از دیدار وزرای خارجه ناتو با همتایان عرب از کشورهای بحرین، کویت، قطر و امارات خبر داده که قراره درباره این حمله و وضعیت تنگه صحبت کنند. در حاشیه نشست هم دونالد ترامپ در حضور نخست وزیر ترکیه گفت با تمجید از عملکرد رجب طیب اردوغان، ترکیه با اینکه توان نظامی بسیار بالایی برخورداره و میتونست در جنگ ایران به نفع جمهوری اسلامی عمل کنه، اما این کار رو نکرد. ترکیه متحد خیلی خوبی بوده برای ما. ترکیه میتونست بره به سمت دیگر. ایران رو خیلی خوب میشناسن و مسئله ایران رو میدونن، ولی خب به اتفاق شمار دیگر از کشورها
به ما کمک کردن. اونا میتونستن وارد این جنگ بشن. بعضیا میگفتن که رابطه اونا با اسرائیل میگفتن میتونستن حتی وارد جنگ بشن، خیلی قوی هستن از نظر نظامی و این کارو نکردن. شاید این کار نکردن به خاطر من، ولی خب میتونستن وارد جنگ بشن برای طرف دیگر بجنگن. اینها یک کشوری هستند که خیلی خیلی خوب رفتار کرده و من از نظر خودم به عنوان رئیس جمهور میگم فوق‌العاده بودن از بسیاری جنبه ها در رابطهشون با ما، از جمله تلاششون برای خاتمه دادن به جنگ با ایران. حالا نه اسمشو چی بگیم، حتی جنگ هم نیست، یک عملیات نظامیه، عملیات هسته‌ای زدایی است. در واقع واقعیت اینه. فکر نمی کنم که ایشون هم بخواد که ایران سلاح هسته‌ای داشته باشه. تقریبا مطمئنم، 100% مطمئنم. But when they buy a product from us, whether it's a plane or anything else, when it's time for خبرنگارمون نرگس هورخش از محل اجلاس ناتو در آنکارا به ما پیوسته. نرگس، خیلی روشنه که این موضوع ایران به خصوص بعد از حمله به کشتی‌ها بیش از حتی شاید برنامه اصلی حالا به نشست ناتو وارد شده. کاملا همینطور است. ترکیه باید بگوییم که در تب و تاب برگزاری نشست سران ناتوست، نشستی که در کنار مسائل دفاعی حالا موضوع ایران، مذاکرات و حالا تحولاتی که حداقل در 24 ساعت گذشته در تنگه هرمز رخ داده، بیشتر از هر زمانی همونطوری که تو فرداد اشاره کردی اینجا به آجندای اصلی یا همون موضوع اصلی مذاکرات بین رهبران ناتو تبدیل شده. دیدیم که در مهمترین رویداد روز نخست نشست آقای دونالد ترامپ اینجا اومد، با رجب طیب اردوغان دیدار کرد در یک مراسمی که با بسیار شکوه زیاد از او پذیرایی شد. برای چندین ساعت صحبت کردن پشت درهای بسته و در نهایت هم نشست خبری به سبک خود آقای دونالد ترامپ در اینجا در مجمع ریاست جمهوری برگزار کردن و در اونجا هم اشارات بسیار جدی و موضوعات اساسی در مورد مذاکرات، نقش ترکیه در این مذاکرات و همینطور موضوع هسته‌ای آقای ترامپ اظهارات خودش را داشت و این موضوع که بسیار مهم هست اشاره کرد که ترکیه هم دوست نداره که جمهوری اسلامی دارای سلاح هسته‌ای باشه و ترامپ گفت که او مطمئن است از چنین ایده‌ای. حالا چندین گفتگو و صحبت دیگر در حاشیه همین نشست قرار است که در مورد ایران برگزار بشه. یکی از این نشست‌ها نشست وزیران خارجه ناتو در مورد تحولات در منطقه در حاشیه خلیج فارس و به ویژه در مورد تنگه هرمز خواهد بود که وزیران خارجه صحبت خواهند کرد و یک طرحی هم مطرح شده برای در واقع تامین امنیت این تنگه بین بریتانیا، فرانسه و همینطور عمان و همکاری عمان. اونها گفتن که این طرح چند ملیتی را قرار است با تمامی کشورهای منطقه حاشیه خلیج فارس هم در میان بگذارند. در سوی دیگر ما صحبت‌های مقامات آلمان را هم داشتیم در همین راستا که اونها گفتن در واقع باید هزینه ماین‌روبی در تنگه هرمز از سوی جمهوری اسلامی پرداخته شود و جامعه بین‌الملل حق درخواست چنین ادعایی را یا غرامتی را دارند، اما در مورد خود آلمان گفت که تا هنوز همچین تصمیمی ندارند. انتظار میره که فردا هم در مورد تحولات در ایران گفتگوها و در کنار ایران در مورد هزینه دفاعی ناتو و اتحاد این ائتلاف هم گفتگوهای اصلی انجام بشن. امروز یک سری از طرح‌های بسیار مهم که ارزش اون میلیاردها دلار است رونمایی شد از سوی اعضای ناتو و در اونجا هم بخشی از این پروژه ها و پهپادهایی اختصاص یافته که اونها میتونن رهگیری بکنن، پدافندها و سامانه هایی که میتونن از پهپادها رهگیری بکنن. میدونیم یکی از چالش هایی که دولت ترکیه در جریان درگیری ها هم باش روبرو بود همین مسئله پهپادهایی بود که از سمت ایران و خاک ترکیه شلیک شدن، اما در یک همکاری مشترک بین ناتو و ترکیه اونها رهگیری شدن و حتی این موضوع هم نگرانی‌های زیادی را مطرح کرده بود مبنی بر این که ممکن است اگر این پهپادها و این حملات به سمت خاک ترکیه انجام بشن یک درگیری را شکل بده که حالا ترامپ میگه به دلیل اینکه نزدیکی بین اردوغان و ترامپ وجود داره این کشور از هر گونه ورود به جنگ جلوگیری کرده و
در حال حاضر همکاری مشترک و بسیار نزدیکی برای ادامه گفتگوها و در نهایت رسیدن به یک توافق جامع بین طرف‌ها دارد تلاش میکنه. اردوغان هم وعده داد که در این زمینه همه تلاش خودش را به کار خواهد برد تا آرامش به منطقه برگردد. ممنونم از تو نرگس هورخش، خبرنگارمون از محل اجلاس ناتو در آنکارا. شایان سمی، کارشناس امنیت ملی از استودیو دیگر ما در واشنگتن به ما پیوسته. آقای سمی، میدونیم که آقای ترامپ بارها گله کرده از متحدان ناتو به خاطر عدم همکاری در جنگ با ایران. اونها هم کم و بیش دنبال دردسر نیستن، از مذاکره دارن حمایت میکنن، اما میبینیم که در این حال جمهوری اسلامی همچنان داره تنش ایجاد میکنه در تنگه هرمز با حمله به کشتی‌های تجاری. آیا فکر میکنید که این فرصت دیدار در آنکارا میتونه مقدمه‌ای برای تشکیل یک ائتلاف احتمالی بشه؟ عرض ادب دارم حضور شما جناب فرهزاد بسیار گرامی و مردم دلیر ایران. ببینید این احتمالش هست، اما مسئله اینجاست که آیا جمهوری اسلامی علاقه‌ای داره به این که به یک تعاملی برسه یا اینکه فقط دوست داره زمان بخره که بتونه بحران رو الان مدیریت بکنه. جمهوری اسلامی در ماه‌های گذشته هم نشون داده که حتی در اون موقعیتی که از حمایت قطر، ترکیه و سایر کشورهای همسایه به ویژه پاکستان هم برخوردار بوده، اما روند درست کاری رو پیش نگرفته. اردوغان هم میدونه الان در یک موقعیتی قرار گرفته که هم باید از یک طرف اعضای ناتو رو مجاب بکنه به این که درک بکنن ترکیه فقط و فقط به عنوان یک معضل در منطقه نیست، ترکیه به عنوان یک بخش تخاصمی در مقابله با اسرائیل قرار نگرفته. میخواد نشون بده که ترکیه میتونه بخشی از راهکار باشه. اما این جمهوری اسلامی است که الان به نظر من داره کوشش میکنه با ایجاد تنش راه رو برای ایالات متحده دشوارتر بکنه و ضمناً ترکیه رو در یک موقعیتی قرار بده که بخواد انتخاب بکنه. ترکیه هم الان در حقیقت در یک لبه پرتگاهی داره گام برمی‌داره. از یک طرف میخواد امریکا رو با خودش هم آوا بکنه، از طرف دیگر میخواد قدرت منطقه‌ای بودن رو به رخ دنیا و به رخ کشورهای عضو ناتو بکشه. پس میبینیم که یه مقداری الان این مسئله روند فکری جمهوری اسلامی داره روی کارکرد سازمان ناتو تأثیر میگذاره. این رو هم فراموش نکنیم که اروپایی ها هم بر این باور هستند که آیا میتونن از این مسئله بهره‌وری در مورد اوکراین داشته باشن یا خیر. ولی بعضی از این موضع‌های آقای ترامپ هم آدم رو سردرگم میکنه. مثلا همین حرفی که به رجب طیب اردوغان زد که شما میتونستید در سمت دیگر جبهه در همراهی با جمهوری اسلامی بجنگید. خب چطور اصلا همچین چیزی رو میشه متصور شد برای یک متحد ناتو که در مقابل آمریکا بخواد بجنگه؟ ببینید آقای ترامپ در حقیقت داره کوشش میکنه یک یارگیری بکنه، چون الان مشکلی که در پیمان ناتو وجود داره این هست که یک، آیا کشورهای اروپایی به چه سرعتی میتونن قدرت دفاعی برای خودشون داشته باشن. از طرف اونها مسئله دوم این هست که تا چه حدی ترامپ میتونه وفادار بمونه به پیمان ناتو و آیا ترامپ به اون عملکرد بند 5 پیمان نامه ناتو که اگر به یک کشوری حمله بشه یعنی به سایر اعضا حمله شده پایبند خواهد بود یا نه. و در مرحله بعدی این هست که چگونه میتونن برای اوکراین راهکار درستی ایجاد بکنن و مرحله 4 هم این هست که ترکیه چگونه میتونه خودش رو در این عملکرد جا بزنه. در حال حاضر ترکیه میخواد خودش رو این وسط به عنوان یک عضو غیر قابل انکار نشون بده، اما آقای ترامپ میخواد از موقعیت استفاده از کارت ترکیه در مقابل اروپایی ها استفاده بکنه که بگه اگر شما با من هم‌آوا نشید، به ویژه در مورد مسئله ایران، من حمایت خودم رو از اردوغان بیشتر خواهم کرد. این در حقیقت یک اشتباه استراتژیک و تاکتیکی دولت ایالات متحده هست که میخواد سعی بکنه با استفاده از ابزار تقابل ترکیه با سایر کشورهای عضو ناتو بخواد از این آب گلالود در حقیقت ماهی بگیره. اما اشتباه بزرگ اینجاست که این به جمهوری اسلامی اجازه میده که از مسئله بتونه بهره‌وری به نفع خود بکنه.
اما آیا می‌بینید که بعد از این جنگ و با اقداماتی که الان جمهوری اسلامی داره میکنه میل و ذائقه متحدان ناتو تغییری کرده باشه؟ من بعید میدونم، برای اینکه ببینید در حال حاضر میل و ذائقه متحدان ناتو بر این هست که اون چی که داره کار میکنه رو خرابش نکنن و اون چیزی که مشکل داره رو بتونن باهاش به یک تعاملی برسن، نه اینکه یک تقابل جدید ایجاد بکنن. پس کشورهای اروپایی بر این باور هستند که ببینن چگونه میتونن تنش رو کم بکنن، تنگه هرمز رو باز نگه دارن و بتونن بحران انرژی که اونها رو تهدید میکنه کم بکنن. ایالات متحده بر این باور هست که ببینه چگونه میتونه اینجا یارگیری بکنه و کدوم یکی از این کشورها رو میتونه در راهبرد مقابله با جمهوری اسلامی از یک طرف، اما از طرف دیگر هم در راهبرد عملی روبرو کردن جمهوری اسلامی با سایر کشورها هماوا بکنه. از طرف دیگر هم ما میبینیم بعضی از اعضای اروپایی سازمان ناتو هم میخوان این وسط ببینن امریکا چه راهکار اساسی برای اوکراین داره. پس میبینیم هر کسی به دنبال منافع خودش هست، ولی هیچ کدوم الان توانایی هماوایی در سر مسائل مشترک رو حداقل نشون ندادن. ممنونم از شما. شایان سمیع، کارشناس امنیت ملی از استودیوی دیگر ما در واشنگتن. بانک مرکزی کانادا در آخرین گزارش چشمانداز اقتصادیش اعلام کرده که به دلیل فشارها و نوسانات ناشی از جنگ ایران برای اولین بار فرمول سنجشش رو تغییر داده و از این پس گفته میزان فعالیت‌های تجاری و فشار قیمت‌ها رو در 2 شاخص کاملا مجزا بررسی می‌کنه. نشست بعدی بانک مرکزی برای تعیین نرخ بهره پایه برای تاریخ 15 جولای برنامه‌ریزی شده. مهسا مرتضوی و جزئیات بیشتر. جنگ آمریکا و اسرائیل علیه جمهوری اسلامی علاوه بر ضربه زدن به اعتماد کسب و کارها، انتظارات تورمی را هم در کانادا به شدت بالا برده. بر اساس گزارش جدید بانک مرکزی، افزایش هزینه‌های تولید و نااطمینانی‌های سیاسی در 3 ماه گذشته پیشبینی فروش اکثر شرکت‌ها رو با آسیب جدی مواجه کرده. آمارهای جدید بسیار نگران کننده‌اند. سهم کسب و کارهایی که خودشون رو برای یک رکود اقتصادی در سال آینده آماده می‌کنند در 3 ماه دوم امسال به 17% رسیده. یعنی این رقم در مقایسه با 3 ماه قبل تقریباً 2 برابر شده. همزمان با جهش قیمت انرژی به خاطر بحران در خاورمیانه، پیشبینی صاحبان مشاغل از افزایش قیمت‌ها به بالاترین حد خودش در 4 سال گذشته هم رسیده. این دو نیروی متضاد اقتصادی، یعنی پایین اومدن فروش و همزمان بالا رفتن بی‌سابقه قیمت‌ها، بانک مرکزی رو مجبور کرده تا فرمول ردیابی خودش رو تغییر بده و حالا برای ارزیابی دقیق‌تر بازار، میزان فعالیت‌های تجاری و فشار قیمت‌ها رو در 2 شاخص کاملاً مجزا بررسی میکنه. در بخش مصرف کننده هم شهروندان کانادایی از ترس موج جدید گرانی‌ها به شدت دست به عصا شدن. نظرسنجی‌ها نشون میده که خانواده‌ها تمایل کمتری به خرج کردن دارن و بیشتر به دنبال تخفیف‌های فروشگاهی هستن. کمتر رانندگی میکنن و خرید کالاهای بزرگ رو هم عقب انداختن. با توجه به نرخ تورم سالانه در ماه می که تحت تاثیر بهای بنزین به 3.2% رسیده بود، کارشناسان میگن با امضای توافق صلح در اواسط ماه جون و افت قیمت جهانی نفت، اوج این نگرانی‌ها رو پشت سر گذاشتیم. به همین دلیل به طور گسترده انتظار میره که بانک مرکزی کانادا در نشست 15 جولای نرخ بهره رو بدون تغییر روی عدد 2.25% حفظ کنه. مهسا مرتضوی، تورنتو. و ممنونم که بیننده برنامه 24 امشب بودید. در این ثانیه‌های پایانی برنامه فرصتی داریم تا به فرودگاه بین‌المللی نجف بریم، جایی که پیکر علی خامنه‌ای رهبر پیشین جمهوری اسلامی برای خاکسپاری به نجف و کربلا منتقل شده پیش از بازگشت به ایران برای خاکسپاری در مشهد. برنامه رو با همین تصاویر به پایان میبریم.